سلام کاوه ویچای من چطورین؟ برگشتم به یه پیک پایل دیگه، پیک کارت. و دیروز یه ذره سنگین بود اون تاپیکی که انتخاب کردیم، ولی قول داده بودم بهتون که اون ریدینگ انگلیسی که گذاشته بودم که Who has a crush on you رو برای شما بذارم. کی روی شما کراشه؟ چه کسی روتون کراش داره؟ و دیگه اصلا طاقت نیاوردم، گفتم همین امروز بگیرمش و زود زود براتون بذارم دیگه، زود زود براتون ویدیو بذارم. خب پایلتون انتخاب کنیم. پایل اول با این فلامینگو، پایل دوم با این پیشی، میذارم که ببینین، و پایل سومم این مارکر بنفش. شاید یه چیزی براتون داشته باشه، نشونه براتون داشته باشه دیگه. حالا میتونین از شهودتون استفاده کنید، یعنی مثلا شاید چشتون اینو گرفته باشه ولی شهودتون بگه اینو ببینین. هر جوری که خودتون احساس میکنین درست تره. و بریم که ببینیم. سلام کاوه موچای من، پایل 1. خب ببینیم که با این فلامینگویی که انتخاب کردین چه کسی رو شما کراش داره. احساس میکنم که خیلی آدم لطیفی هستین و عاشق چیزای پرنسسی، چیزای صورتی، حالا نه حتما صرفاً ولی برای بعضیتون صدق میکنه. و استریوتایپ باربیو داریم، یعنی فیلم باربیو اگه دیده باشین، اون باربی اصلیه، همون که مارگو رابی بازی کرده، اون نقش خیلی شبیه شماست. خب ببینیم که چه کسی روتون کراش داره. الیزابت اول. خب اگه که یه آقایین که هیچی، ولی اگه یه خانومین، یعنی یه خانوم داره این ویدیو رو میبینه، احتمالش هست که یه خانوم دیگه، یعنی یه شخص همجنس خودتون روتون کراش داشته باشه، یا اینکه یه آقاییه که فمینینیتی بالایی داره، یعنی میتونه خیلی، منظورم به معنی بد نیستا، خیلی خوب میتونه اشعار رمانتیک بگه، نمیدونم، شاید یه شاعر باشه، نمیدونم، برای بعضیاتون خیلی خوب میتونه ارتباط برقرار کنه، حس خانوما رو بفهمه. یه کسیه که راجع به ازدواج گارد داره و فکر میکنه که ترجیح میده سینگل باشه تا اینکه توی رابطه‌ای باشه که مثلا بخواد یا به ازدواج برسه یا مثلا رابطه جالبی نباشه براش، اون رابطه‌ای که مد نظرش نباشه، ترجیح میده که تنها باشه. یه مدت طولانیه شاید سینگله یا جدا شده، یعنی یه بار ازدواج کرده قبلا. و اینکه خیلی آدم شجاعیه، از چیزی نمیترسه، خیلی ریسک پذیره، ریسک میکنه و آدم موفقیه. خب بریم که داشته باشیم، ببینیم که چه کسی روی پایل 1 کراش داره. میتونه براتون چند نفرم حتی در بیاد. احساس کردم شاید این پایل چند نفر باشن که هر بار مثلا مشخصات یکیشون رو دارم میگم بهتون، خودتون متوجه میشین. شاید بعضیشون هم مثلا نمیشناسین ولی احساس میکنم که میشناسینشون و اینجوری که آها آره اینو میشناسم، اونم میشناسم. چه کسی روی پایل 1 کراش داره؟ خب با چی چیزش کنم، سانسورش کنم؟ یه دونه از این کارتا، چون که یوتیوب به کوچکترین چیزام گیر میده. حالا بعد کارت میاد روش دیگه. کی روی پایل 1 کراش داره؟ اوکی. کارت دستم میمونه چون هی میخوام بندازم. back of the deck. خب برای بعضیاتون یه شخصیه که از بچگیتون دیدتتون، میتونه حتی دوست پدرتون باشه. میگم یه کسی که احتمالاً جدا شده، یا میتونه هنوز مرید باشه، مزدوج باشه. این شخص یه کسی که از
تینیجری شما حداقل دیگه شما رو دیده و حالا میتونه فامیل باشه، دوست پدرتون باشه بر بعضیاتون. من یه دفعه‌ای سرفم گرفت و این شخص خیلی وقت میخواد بهتون بگه که ازتون خوشش میاد و از دور داره شما رو میپاد. مثلا نمیدونم میرفتیم کوه، این شخص از دور میومده، یه ذره حالت استاکر بودن رو به من میده. یا حتی میتونه برعکس باشه، یه کسی باشه که این شخص شما مثلا سنتون ازش بیشتر یا شما ازدواج کردین، جدا شدین و این شخص رو از بچگی تراش دیدین، حالا نه حتما صرفا از این سن میتونم باشه ولی دیدین دیگه. مثلا من میبینم رفت آمد خانوادگی داشتین باهاش. آره اون شخصایی که بهتون گفتم یه خانومه میتونه دوستتون باشه یا حالا حداقل فامیل، یه که دخترعموتون، نمیدونم، یه کسی که مثلا باهاش رفت آمد داشتی، میبینی همش جفته، دوتا حتی اینجا و خیلی بچه افتاده. من احساس میکنم که میتونه این شخص حتی بچه داشته باشه. برای بعضیاتون مهاجرت کرده و اومدم بگم ایران زندگی نمیکنه، حالا صرفا همتون که داخل ایران نیستین، هر جایی که حالا زندگی میکنی از اون کشوری که شما شهر یا کشوری که زندگی میکنین رفته یا موقتا رفته، مأموریت زیاد میره، راه دور میره. برای یه سرتون میشنم راننده کامیون، شاید یه چیزی براتون داشته باشه، یه نشونه‌ای واسهتون داشته باشه. آدمیه که برای بعضیتون میره کمپ میکنه و عاشق اینه که تو طبیعت تنها بره بگرده و در بعضیاتون بچه داره و اینجوریه که دوست داره با شما ازدواج کنه و مادر بچه‌هاش باشین. یه شکستی رو تو زندگیش داشته، حالا یا جدا شدنه یا حالا نمیگم جدا شدن شکسته، ولی یه چیزی بوده که مثلا شکسته شده، میدونین، یه بریک اپی داشته، یه نمیدونم مثلا شغلشو از دست داده یا خونهشو از دست داده. مثلا الان خونه خیلی خاصی، جای خاصی نداره، مثلا هی میره این ور اون ور هتل. چه کسی روی پایل یک کراش داره؟ این دوباره افتاد. اینو بردارم. میگم این شخص خیلی ساک میکنه شما رو، حالا یا نزدیک یا مثلا یه جایی که شما خیلی رفت آمد دارین بهش و یه کافه، یه جاییه توی کوه من میبینم مثلا شما رو میپایده، یا اینکه نه استاکره، یعنی یه جایی توی اومدم میگم یوتیوب، توی سوشال میدیا شما رو نگاه میکنه. و یه ببینم اوه شد دیدم. یکیه که مطمئنه که شما با زبون تند، با خشم یا پرخاش باش احتمالا رفتار میکنین و اینجورین که مثلا تو اصلا به من نمیخوری، از نظر مالی، از نظر سنی، موقعیتی، و میبینین که این سه تا همشون سوردزه و مثلا حالت پرخاش داره و این شخص داره فکر میکنه که چجوری بیاد مثلا یه حالت منیپولیت کنه که آقا مثلا باهات این کار داشتم، مثلا میای ماشین منو ببینی مثلا چه ایرادی داره، یا یه چیزی که شما توش خوبین، اون شخص داره سعی میکنه اون چیزو پیدا کنه. مثلا چه میدونم شما تو نقاشی خوبین هرچی، بعد مثلا میاد بگه که نقاشی مثلا چجوریه، چجوری مثلا میتونم توی این موفق شم و اینجوری سر صحبت رو باز کنه، چون میدونه که بیاد بهتون بگه اینجوری که چی داری میگی، مثلا من و تو با هم مثلا مگه داری. اوه یه دونه اینجا بذارم. این شخص کسیه که خیلی از بدن شما خوشش میاد. نمیگم فقط به این اهمیت میده، چون قطعا فقط این نیست، دیدم که دوست داره که باتون تشکیل زندگی بده با اینکه ترس از ازدواج داره، ولی خب مثلا خیلی از بدنتون خوشش میاد. بدن بعضیاتون خیلی ورزشکاریه، مثلا دستا اینو میبینین. یه ارثی بهتون رسیده یا یه پول زیادی بهتون رسیده
که یه مقدار چشش دنبال اونم هست. یعنی اینجوریه که خب من از این شخص خیلی خوشم میاد، چقدر خوبه که مثلا یه ارسیه‌ای هم داره، یه پولی هم داره، مثلا میتونیم با هم دیگه چه میدونم میدونی یه ذره یه موقعیتیه که اگه اون شخصیه که مثلا خونه‌ش رو دست داده، کارش رو دست داده، ورشکست شده، یه ذره به این داستانم فکر میکنه یا به نفع بچه‌هاش هم فکر میکنه و از اونجایی که خیلی وقت تنها بوده این خودش هم نیاز به سانسور داره، من ندیدم. ای خدا، انگار مثلا میگه کارت بیشتر بکش. چون سختی زیادی کشیده، نمیدونم، من همش یه مرد سمبالایی رو دارم چنل میکنم که خیلی بلد نیست، بلده ها الان در حال حاضر با شما خیلی این پسر کوچولو شده، نمیدونه چجوری باید بهتون حسشو بگه و این تینیجرها مثلا عاشق شده. اینا یه میوه ممنوعه میمونین واسش. نمیدونم، شاید میخواد بهتون پیشنهاد بده با هم دیگه برین شمال، یه جایی که دریا داره حالا و مثلا بتونه باهاتون صحبت کنه. آره، یه مسافرت، یه جایی که بتونه بالاخره تنها شما رو گیر بیاره و مثلا بگه که آقا من حسم اینه، نظرت چیه. شاید مثلا با هم دیگه میرین توی کمپ، یه جایی، کمپ منظورم مثلا یه گروهی با هم دیگه میرین توی طبیعت و این شخص مثلا توی طبیعت، دقیقاً این زیر دکتون طبیعت افتاد، توی طبیعت و اینجوریه که میای مثلا بریم یه ذره قدم بزنیم با هم دیگه تنها صحبت کنیم، یه همچین حالتی. خب فایل 1، امیدوارم که دوستش داشته باشین ریدینگتون رو. حتما توی کامنت ها بهم بگین که این شخص کیه، چون خیلی میکس سیگنالز میگرفتم، انگار چند نفر بودن. و اینکه الان وسط دکو وا کردم، دوباره این شخصی که دوستتون هم میتونه باشه، هم جنس خودتون میتونه باشه، هم میتونه یه شخصی باشه که هم جنستون هم نیست ولی دوست صمیمی میتونه، یه مدت طولانیه باهاش هستین و اصلا روش نمیشه بهتون بگه. حتما بهم بگین که کیه و توی ریدینگ بعدی میبینمتون. خدافظ. سلام پایلت 2، کاوه مایچه من، بیبی ویچام، چطورین؟ خب میخوایم ببینیم که کی روی شما کراش داره. شما خیلی گوگلی مگولین، این چجوریه؟ مثلا میدونین با همه مهربونین، خیلی صبورین، خودتون رو دارم میگم، نه اون شخصی که روی شما کراش داره. خیلی وابسته این، مثلا سریع وابسته میشین، شاید حتی اینو نشون ندین ولی تو دلتون اینجورین و شاید مثلا هیکل توپوری دارین یا مثلا قدتون کوتاه از نظر ظاهری، شاید ترکیب رنگ توسی و صورتی رو دوست دارین یا رنگ قرمز رو دوست دارین و اینکه شاید گربه دوست دارین، کت پرسنین. خب ببینیم که چه شخصیه که روی شما کراش داره. خب آسکار وایلد. خب این شخص آدم دختربازی، حالا یا اگه یا آقا هستین که نمیبینین پسربازه، یعنی آپشن زیر دست زیاد داره و اصلا نمیتونه جواب نه رو قبول کنه. اینجوریه که من این شخص رو میخوام، I see it, I like it, I want it, I got it, period. اینجوریه که من این شخص رو میخوام و انگار شما بهش جواب رد دادین، نگفتین یا مثلا بهش محل ندادین، یه جورایی مثلا اینجوری بودین که چی؟ یه پسر دخترباز؟ فرار کن. و اینجوری بوده که این شخص به من گفته نه، پس من حتما به دستش میارم. میتونه قیافش هم مثلا این شکلی باشه، امیدوارم که ببینین، میتونه این شبیهی باشه. آدم هوپلس رومانتیکیه، دنبال عشقای افسانه‌ای و چی میگن، عشقای اسطوره‌ایه. میتونه خیلی مثلا حرفای رمانتیک بزنه، خوب بلده قلب آدم رو به دست بیاره و یه شکست حداقل تو زندگیش داشته که باعث شده که اینجوری مثلا انقدر دخترباز بشه یا حالا پسرباز. و دوست خوبیه، اگه مثلا دوست پسر خوبی نیست، دوست خوبیه و آدم روکیه. مثلا اینجوریه که اگه یه مشکلی داشته باشی، ایرادی داشته باشی گلوم گرفت، اومدم بهتون بگم که میاد خیلی راحت بهتون میگه
اینجور آدمیه تو حالت عادی، ولی انگار مثلا چون گلوش پیش شما گیر کرده، کراش داره، یه ذره برای سخته مثلا بیاد بگه که تو این ایرادو داری، مثلا یه ذره از اون حالت خیلی رک بودنش پیش شما کم میکنه و خب ممکنه که مثلا موهاشم این شکلی باشه، این شکلی باشه. خب بریم ببینیم که این شخص کیه که روی شما کراش داره. فکر میکنم که از کتابا، فیلم‌ها، داستانه زمان مثلا همون قدیمی که الان توی همین تصویر دیدین، یا مثلا ماری آنتوانت یا اون زمانا خوشش میاد، یا راجع به این داستان با شما صحبت کرده یه جورایی، مثلا گفت یه چیز راجع به این گفته. چه شخصی روی پایل 2 کراش داره؟ اینجام گربه واسهتون افتاد. احتمال خیلی زیاد گربه دارین یا دوست دارین که داشته باشین. اوکی، این نیاز به سانسور داره. اوکی، اینجوری میذارمش. نه اینا احساس میکنم کارتاش شما نبود. چه شخصی روی پایل 2 کراش داره؟ کتاب عشق و ژلاتو میاد توی ذهنم، نمیدونم خوندین یا نه، خیلی گوگلیه، بخونینش اگه دوست دارین. یه مقدار اینطوری هم که اول میخواد از طریق دوست معمولی وارد بشه، میدونین این شخص نمیخواسته عاشق شما بشه و اینجوری بوده که نه من عاشق نمیشه مثلا، و خب به خاطر اون گذشته که داشته، کاری که میکرده، اصلا نمیتونه اعتماد شما رو هم جلب کنه، احتمال خیلی زیاد. و الان که عاشق شده مثلا از طریق دوست معمولی وارد شده بوده. اول دوست معمولی بودیم من اینجوری که خوشم اومد که گلوم گیر کرد، حالا چیکار کنم. بعد الان نمیدونه چجوری بگه، واسه همین گلوم گرفت. آدمیه که راحت حرفاشو میزنه و میگه که از چی خوشش میاد یا نمیاد، راحت میره پیشنهاد میده، ولی اینجا تو این شرایط گیر کرده. شما آدمی هستین که خیلی کتاب میخونین یا خیلی سرتون گرمه یه کاریه، درس میخونین توی یه دنیای دیگه ای واسه خودتون، شاید توی چیزای مسائل اسپریچوال هستین، میخواین شاید مهاجرت کنین، دارین درس میخونین، کاراتون رو میکنین و این شخص اینطوری که وای نکنه مثلا بره، من اگه بره چیکار کنم، مثلا در حدیه که میگه من حتی بلندشم با این آدم برم. خیلی عاشق شده، اصلا خوشم مونده چیکار باید بکنه. مثلا میبینه سخت کوشی شما رو، اینکه چجوری مثلا دارین پورتفولیو درست میکنین، دارین مثلا برای مصاحبهتون یه سری کارا انجام میدین و اینجوریه که منم برم انجام بدم، یه موقع عقب نمونم، مثلا نکنه منو پشت سر بذاره. و احتمال اینکه بخواد باهاتون بیاد، اگه دارین میرین جایی، اگه مثلا واقعا با هم دوست بشین، احتمال اینکه در آینده کارشو بکنه باهاتون بیاد هستش. شاید بهتون نگفته اینو و نمیدونین، ولی اونم مثلا داره انگار کارشو میکنه که بیاد. مثلا من این کارتون نگاه کنم و اینجا هی باید سانسور کنم، درست نمیتونم ببینم. فکر میکنم حتی با مادرش یا خواهرش، با خانواده‌ش هم در چیز گذاشته، خانواده‌ش هم در جریان گذاشته و اونا هم مثلا اینجوریه که آمادن که عروسی را بندازن، اینجوریه که من اینو میخوامش. خیلی جدی شده واسش و احساس میکنم این پاری یه ذره از کراش بیشتره، یه ذره حالت عشق و عاشقی من میگیرم. وای اینجا هم گربه، نمیدونم حالا گربه است یا شبیه گربه است، گربه هست، نمیدونم، شاید این شخص گربه داره، یه چیزی هست دیگه. چرا دارم از حساش میگم، انگار مثلا مطمئنین که من دارم راجع به کی صحبت میکنم و اینجوری هم که خب حالا دیگه نشونه لازم نیست بدی، خودش فهمیده کیه، بگو حسش چیه دیگه، هر چیزی که بیاد من میگم دیگه. خیلی یا خانواده پولداری شما دارین یا این شخص خانواده پولداری داره، یا میتونه ماماناتون با هم دوست باشه و این پسر دوست مادرتونه، مثلا یه همچین حالتی من دیدم، انگار مثلا مامانتون هم خیلی راضیه، اینطوری که خوبه این وصلت صورت بگیره. یا یک کسی که تو بچگی سنهای پایین‌تر مثلا
ترای کردین که با هم دوستین نشده، بعد مثلا بعد چند سال دوباره مثلا برگشتین یه دفعه مثلا یه دفعه همدیگه رو دیدین اینجوری شده که وای مثلا شما شاید اصلا خارج زندگی میکنین، اومدین یه دفعه یا یه شهر دیگه این اومدین، بعد مدت ها دیدتتون و اینجوریه که من میخوام با این ازدواج کنم، خیلی جدیه. من دارم اینجا ازدواج رو میبینم واقعا اگه خودتون بخواین. و حالا یا خانواده ها از نظر فرهنگی یا مالی در سطح همن و انگار خانواده ها راضین. بعضیاتون هم دارین با شخصی که واقعا دارین باهاش ازدواج میکنین اینو میبینین و همینجوری حوصلتون سر رفته اومدین دارین نگاه میکنین و اینجوری هم که اون شخصی که دارین باهاش ازدواج میکنین عاشقتونه نمیخواد دنبال کسی دیگه ای باشین که ببینین روتون کراش داره یا نه. خیلی انرژی رویالتی، انرژی پولدار بودن، با کلاس بودن از شما میگیرم. نمیدونم شاید میخواین برین سینما بخونین، نمیدونم یاد لباس گریس کلی افتادم توی فیلم تو کچ تیف، فکر کنم مثلا فیلمش این بود و کلا حالت مثلا یه دختر خیلی مثلا همون گریس کلی که چقدر خانوم بود، این همچین حالتی به هم حس همچین چیزی رو میدین و اینکه این ساختمونا منو یاد اتریش و اینا میندازه. یا ماری آنتوانت هم گفتم اونم توی فرانسه است. نمیدونم میخواین انگار برین اروپا یا شاید بعضیتون اروپا زندگی میکنین، به دنیا اومدین یا این شخص اینطوریه، این شخص از خارج اومده شما رو دیده، همه اینا رو اونجوری که برای خودتون صدق میکنه چیز کنین. کلا چیزی بوده که غیر قابل پیش بینی بوده و خیلی سریع پیش رفته، اصلا قرار نبوده همچین چیزی پیش بیاد. طرف شاید مثلا با یه نفر دیگه بوده، یه دفعه مثلا چیز شده شما رو دیده اصلا کات کرده با طرفش با دوست پسرش دوست دخترش. ای بابا همشون مورد دارن. آره خلاصه که اگه بهتون نگفته به زودی بهتون میگه حسشو، باتون در میون میذاره. فکر کنم حتی برای بعضیاتون قبل از اینکه به شما بگه با خانواده‌ش و با خانواده شما در میون گذاشته و شما آخرین نفر هستین که قرار بفهمید چه اتفاقی داره میفته. خیلی آدم رهایی، شاید اسپریچواله، شاید یوگا میکنه، شاید مدیتیشن زیاد میکنه، توی استرال رلم با هم دیگه در ارتباطین. این آدم میتونه سولمیتتون باشه، توین فلیمتون باشه. بعضیتون شبیه این دختره هستین، موهای حالا استرابری بلاند، نارنجی، آبرن، این رنگی دارین یا حالا موهاتون این رنگ کردین یا این شخص موهاش این رنگیه. ببینم چی دارم میگیرم. من دارم از اینو نگاه میکنم تا ببینم چی میگیرم ازش. برای بعضیتون تتوی سوسک دارین، از این مدل سوسکا منظورمه. این آدم کسی که تو قدیم شما روش کراش داشتین ولی الان انگار ندارین یا حستون رو نسبت به این آدم کشتین و رهایین. خیلی آدم رهایی هستین شما و همین باعث شده که نخواستن هیچ چیزی، نخواستنش اونو بیشتر به سمت شما جذب کنه. آره خیلی حس آرتمس، خیلی حس رهایی ازتون میگیرم و اینکه نمیدونم چرا همش بیشتر شما رو چنل کردم. خب عزیزای دلم حتما تو کامنت ها بهم بگین این شخص کی بوده و توی ریدینگ بعدی میبینمتون. خدافظ. بیبی ویچان پایل سلام. خب شما از بین همه ستا پایلم آدم آرومتر و پر آرامشتری هستین. انرژی که از خودتون میگیرم و خیلی مینیمال و ساده و استایل بیسیک و ساده رو میپسندین. شاید دارین میخواین ادامه تحصیل بدین، درس بخونین، دانشجوین و بریم ببینیم که چه شخصیه که روی شما کراش داره. خب برای بعضیاتون یه شخصیه که آردی باش تو رابطه هستین یا اکستونه کات کردین، یه هیستوری با این شخص دارین. در هر صورت شاید خیلی رپ گوش میده، رپ دوست داره، نمیدونم چرا یاد این خواننده رپره میافتم، اسمش هم درست نمیدونم، چرسیه چیه
که با دوست دخترش ازدواج کرده یاد اونا میافتم. شاید یه چیز سیگنیفیکنتی واسهتون هست، یه نشونه‌ای داشته باشه. یه لحظه اینجوری شدم که نکنه داره ضبط نمیکنه، بعد گفتم نه اوکی. ترس از دست دادن داره نسبت به شما و این ترس از دست دادنش یه جوریه که یه ذرهش آدم شکاکی میکنتش و اینجوریه که اصلا برو اصلا کات فلان. دیدین بعضی آدما اینجورین که ترس از دست دادنشونو برای اینکه خودشون مثلا یه موقع نخوان کنار گذاشته بشن، خودشون زودتر این کارو انجام میدن که اون شخصی که کسی رو میذاره کنار خودشون باشن. دنبال ساختن یه ایمپایره، اینه که با همدیگه مثلا پیشرفت کنین، با همدیگه بریم بالا. من خیلی احساس اینو میگیرم که شما با این شخص بودین آردی، ولی خب حالا میتونین هم نباشین، یا شاید تازه بهتون پیشنهاد داده، تازه شروع کردین دیت کردن. آره خیلی اینجوریه که با هم دیگه بریم بسازیم، مثلا زندگیمونو بسازیم، با هم کار کنیم، مثلا یه همچین وایبی داره، همچین طرز فکری داره، باهاش در موردتون صحبت کردی یا مثلا شما استوری اینا میذاره، این حرفا میزنه و الان شما متوجه شدین که من دارم راجع به کی صحبت میکنم. ولی حالا باز بریم ببینیم که این شخص کیه که روی شما پایل 3 بیبی ویچ های من کراش داره. همه این ریدینگ پر از این فیگر هایی که من باید سانسورشون کنم. یکی نیست بگی خب حالا مثلا مجبوری این کارتون رو انتخاب کنی، ولی خب دیگه چیکار کنم، دست خودم خیلی دوستشون دارم و سپیرت به هم میگه کدوم کارت رو انتخاب کن که نشونه داشته باشه. ببخشید دیگه حساب خودم خورد میشه. این شخص شاید خیلی محدودتون میکنه توی لباس پوشیدن، حالت غیرت زیاد رو میگیرم یا شکاک بودن و دوست نداره مثلا توی دید باشین اینطوریه که نه این چیه پوشیدی. آره اینو ازش میگیرم که اعصاب شما رو هم خورد میکنه اتفاقا. ولی خب همزمان که خیلی اعصابتون هم خورد میکنه اینجوری که خیلی دوستش هم دارین و نمیدونم برای بعضیاتون داره سعی میکنه خواننده بشه، یعنی داره توی راهشه، نمیدونم شاید هم یه شخص معروفه داره این ریدینگ رو میبینه و شخصش معروفه. آره ستاره طرفتون یا داره معروف میشه یا آردی معروف هست، توی راهشه و خیلی شاید مثلا مشروبینا میخوره، مست میکنه و شما اینجورین که خوابیدی. مثلا الان اومده بودیم دوره هم بودیم، چرا رفتی خوابیدی؟ دیدین که در مورد چی صحبت میکنم. یه دفعه خوابش میبره مثلا، یا مثلا دیر میاد سر دیت یادش میره. شاید اصلا اگه اکستونه سر همین مسائل با هم دیگه کاتی کردین. شاید تتو آرتیسته یا نقاشه یا کوزه‌گره. یاد این افتادم توی دیالوگ توی مونولوگ بود، البته توی فیلم دلشکسته بود، داشت شعر میخون میگفت کوزه‌گری کارگادری. یادمون افتادم. شاید اینطوریه، مثلا این شخص با شما خیلی فرق داره، مثلا شما خیلی مذهبی هستین این شخص نه، یا برعکس این شخص مذهبی شما نه و مثلا این تفاوت‌ها رو با هم دیگه دارین. شاید شما آدم شیطونی هستین و این شخص خیلی داره تلاش میکنه که مثلا شما رو خیلی البته من انرژی شما رو گرفتم آدم آرومی هستین، شاید این شخص شیطونه یا مثلا نمیدونم یه همچین چیز پارادوکسیه. شما مثلا شما تو حالت عادی آرومین ولی این شخص انقدر حرستون رو در میاره میگه این کار نکن اون کار نکن، شیطون میشین. من این کارت رو نگاه کنم. این شخص دوستای دختر زیادی داره یا فالوور فالینگای دختر داره یا خیلی مهمونی میره و مثلا شاید این شما رو اذیت میکنه اینجوری که بابا بذار کنار، مثلا چه میدونم خوانندگی تو بذار کنار یا دوستای دختر تو بذار کنار، مهمون رفتن تو، مشروب خوردن تو بذار کنار. یه بحث اینطوری من بینتون میبینم و هر چند یک بار آن آف میشین، کات میکنین. من میبینم اینجوری که بابا ولش کن، چه جوریه اینجوری که برو بابا ولش کن. اینجوری که برو بابا مثلا
نسبت بهش اینجوری میشین و اینجوری که من میخوام ناخدای زندگی خودم باشم، خودم میخوام تصمیم بگیرم چی بپوشم، کجا برم، چیکار کنم. خیلی شاید قبلا اینجوری نبودین ولی از بس این شخص روتون مته به خشخاش گذاشته اینجوری که بابا منم مثلا زندگی دارم و اینا. یا میتونه همه اینا برعکس باشه، شما باشین که اینطوری باشین، شخص نمیذاره. شما مثلا میخواین برین ستاره بشین، میخواین معروف بشین، خواننده بشین، بازیگر بشین، هرچی. و بذاریم ببینم کی روی پایل 3 کراش داره. هی دوتا کارت میومد، هی من میذاشتم سر جاش دوباره میومد، دوباره میذاشتم سر جاش دوباره میومد. خب انگار که خیلی دقیقا همینه، شما هی میخواین با این آدم کات کنی یا این آدم با شما کات میکنه، دوباره برمیگردیم به هم. انگار مثلا جدایی ناپذیر هستین و توی این زندگی اومدین که با هم کمک کنین دیگه، یه سری چیزا رو، یه سری درس‌ها رو به هم دیگه بدین. شاید این شخص یا شما دورگه باشه، لهجه داشته باشه، لهجه مثلا خارجی منظورمه. یاد کوین ثریا افتادم توی یکی از یه فیلمی که تنها فیلمی که بازی کرده بود، یه ذره لهجه داشت و من الان یه لحظه انگار اون چنل کردم، مثل اون صحبت کردم، گفتم دارم چی کنین. توی اون مونولوگش میگه که آره میدونم ولی تو هم باید کمک کنی، همچین حالتی. اینجوری شاید صحبت میکنه. چی دارم میگیرم؟ برای بعضیاتون شما مثلا شما رو از بچگی یه جورایی میشناسه، نمیدونم چرا هر سه تا پایل یه کوچولو از این حالت رو داشتن. انگار که مثلا اون موقع علاقه به هم نداشتین ولی الان مثلا بزرگتر شدین میبینین که اصلا خوشتون میاد. اول علاقه پنهان بوده، الان هم شاید حتی بیان نشده برای یه سریاتون و یه حالت سیچویشن شیپه، یعنی نه ریلیشنشیپه، نه رابطه است، نه رابطه نیست، خودتون هم تکلیف خودتون رو نمیدونین. برای بعضیاتون شما میرفتین کلاس شنا و مثلا نمیدونم اونجا با هم آشنا شدین، یا نمیدونم مثلا برادر دوستتون بوده، یه دوستتون بوده. بعضیاتون هم توی دریا نمیدونم در حال شنا کردن دیدتتون، خیلی خوشش اومده، میتونه باشه. ولی این حسی که اول بچه بوده مثلا حسی نداشت الان بزرگ شده خوشش اومده رو من میگیرم. و مخصوصا که دست راحت به سینه‌اش اگه میزنین اینجوریه که جذاب ترش میکنه. ولی خب در آخر انگار مثلا با هم دیگه هم یه لاس کوچولویی میزنین، هم هستین هم نیستین. خوشش میاد دیگه، خیلی خوشش میاد از این حالت و راستش من نمیبینم خیلی بخواد جدیش کنه، همینجوری حالت اینطوری رو داره ادامه میده و نمیدونم چرا دارم حسش هم میگم، اینا رو هم دارم چنل میکنم براتون. یاد کارتون The Swan Princess افتادم، نمیدونم دیدی یا نه، من تو بچگیم خیلی نگاش میکردم. اینطوری بود که یه پسر و یه دختره رو از بچگی برای هم یعنی در واقع یه پرنس و یه پرنسس رو برای هم دیگه در نظر میگیرن از بچگی. مامان پسر یه کوینه، بابای دخترم یه کینگه که این دوتا میخوان برای اینکه دوتا مملکت رو با هم دیگه چیز کنن، یونایتد کنن، چیز میکنن، میخوان این دوتا رو به هم دیگه از بچگی بدن و این دوتا از هم اصلا خوششون نمیاد، چه بسا با هم دیگه لجم هستن ولی بعد که بزرگ میشن مثلا یه مدت هم دیگه نمیبینن، یهویی که هم دیگه میبینن عاشق هم میشن. این میتونه داستان شما باشه، شبیه داستان شما باشه. و اینکه مدت‌ها پنهان بوده این حس، از هم دیگه خوشتون میومده، حتی یه موقع با هم چت میکردین، یه موقع هم چت نمیکردین و مثلا فانتزی داشتین راجع به این شخص، مثلا تو ذهنتون راجبش فکر میکردین، داستان میگفتین که حالا مثلا با این دوستم چجوری میشه، یا حتی مثلا تو ذهنتون سناریو میشینین که اگه کات کنم چجوری میشه. شناخت توی این پایل خیلی زیاده، خیلی زیاد میبینم که هم دیگه رو میشناسین already، حتی اگه با هم دوست نبوده باشین. خب پایل 3 این بود از ریدینگ شما. توی کامنت ها حتما بهم بگین این شخص کی بوده، خیلی دوست دارم بدونم. و اینکه توی ریدینگ بعدی میبینمتون. خدافظ.